تنها ماده معدنی که هم برای پیشگیری از سرطان و سلامت قلب مفید هست و هم روی زیبایی پوست و مو تاثیر داره. سلنیوم. دوستان عزیزم سلام. امروز میخوام با شما درباره یک ماده معدنی خیلی خاص و کمتر شناخته شده صحبت کنم. ماده‌ای که به جرئت میشه گفت روی طول عمر، پیشگیری از سرطان، سلامت قلب و حتی زیبایی پوست و مو تاثیر داره. اسم این ماده شگفت‌انگیز سلنیوم هست. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید چون قراره در آخر ویدیو یه نکته خیلی مهم درباره سلنیوم خدمتتون عرض بکنم که برای یکی از بیماری‌های مهم عصبی تاثیر بسیار مثبتی داره. شاید اسم سلنیوم رو کمتر شنیده باشید چون معمولا وقتی صحبت از ماده معدنی میشه ذهن ما مستقیم میره سمت کلسیم و آهن، منیزیم و یا زینک. اما سلنیوم یکی از قهرمان‌های پنهان در بدن ماست. فقط مقدار خیلی کم از اون لازم هست تا همون مقدار کم تفاوت بسیار بزرگی رو در سلامتمون ایجاد بکنه. سلنیوم در بدن ما بخشی از یک خانواده مهم به نام سلنوپروتئین ها هست. این پروتئین ها در واقع نقش حیاتی در کاهش استرس اکسیداتیو دارن. استرس اکسیداتیو چی هست؟ همون شرایطی که رادیکال های آزاد به سلول ها حمله میکنن و باعث تخریب دی ان ای، پیری زودرس و حتی بیماری های خطرناک مثل سرطان در بدن ما میشن. بدون سلنیوم این سلنوپروتئین ها شکل نمیگیرن و در نتیجه بدن ما بی‌دفاع میمونه. جالب تر این که سلنیوم نه تنها از دی ان ای محافظت میکنه بلکه در ترمیم آسیب های سلولی هم نقش بسیار مهمی داره. به همین دلیل دانشمندان به اون لقب معدنی برای طول عمر دادن. در تحقیقات جدیدی که انجام شده و ثبت شده، افرادی که سطح سلنیوم خونشون بالاتر بوده تا 37%، دقت کنید 37% کمتر در معرض سرطان پروستات، ریه و کولورکتال بودن و این آمار فوق‌العاده هست. اما نقش سلنیوم فقط به اینجا ختم نمیشه. سلنیوم برای سلامت تیروئید هم ضروری هست. تیروئید برای ساخت هورمون‌های حیاتی خودش مثل T3 و T4 به آنزیم‌هایی نیاز داره که بدون سلنیوم کار نمی‌کنن. بنابراین کمبود سلنیوم میتونه باعث کمکاری تیروئید، خستگی مزمن، افسردگی و حتی اضافه وزن در بدن ما بشه. جالب اینجاست که در بعضی مناطق دنیا که خاک فقیر هست از لحاظ سلنیوم، میزان بیماری‌های تیروئیدی هم بالا هست. اینجا دوست دارم یه سوال از شما بپرسم. آیا تا حالا آزمایش خون دادید و سطح سلنیوم بدنتون رو چک کردید؟ یا اصلا براتون تازگی داره که بدونید همچین چیزی در بدن وجود داره؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسید که چقدر آشنایی دارید با این ماده معدنی. خب بریم سراغ یکی از بخش‌های خیلی جذاب، سلنیوم و سیستم ایمنی بدن. در سالهای اخیر محققان متوجه شدند که سلنیوم در فعالسازی سلول‌های ایمنی بدن مثل سلول‌های تی و سلول‌های کشنده طبیعی انکاسل‌ها نقش کلیدی داره. یعنی اگر سلنیوم کافی در بدن باشه، سیستم ایمنی ما سریعتر و قویتر از قبل میتونه با ویروس‌ها و باکتری‌ها مقابله بکنه و بیماری‌ها رو از بین ببره. حتی برخی مطالعات نشون دادن که کمبود سلنیوم میتونه شدت ابتلا به ویروس‌ها و باکتری‌ها رو افزایش بده. مثلا در زمان کرونا برخی مطالعات بالینی ثابت کردن بیمارانی که سطح سلنیوم خونشون پایین بوده بیشتر در معرض عوارض ناشی از کرونا که خیلی هم شدید بود قرار داشتن. اما بریم سراغ چیزی که خیلی ها بهش اهمیت میدن، پوست، مو و زیبایی. سلنیوم با کاهش استرس اکسیداتیو در سطح پوست جلوی تخریب کلاژن و الاستین رو میگیره و همین باعث میشه که روند ایجاد چین و چروک کندتر بشه و پوست شفافتر باقی بمونه. علاوه بر اون سلنیوم برای سلامت فولیکول‌های مو هم ضروری هست. کمبودش میتونه باعث ریزش مو و شکنندگی ناخن‌هامون بشه. برای همین هست که خیلی از مکمل‌های زیبایی و ضد پیری در ترکیبشون حتما سلنیوم رو دارن. حالا برسیم به مواد غذایی و منابع غذایی که سرشار از سلنیوم هستند. یکی از عجیب ترین و جالب ترین منابع سلنیوم همون مغز برزیلی هست، برزیل نوت. تصور کنید که فقط یک عدد از این مغز میتونه بیش از نیاز روزانه بدن شما به سلنیوم رو تامین بکنه. علاوه بر اون ماهی‌های چرب مثل سالمون و ساردین، میگو، تخم مرغ، گوشت گاو و حتی غلات کامل
منبع بسیار خوبی از سلنیوم هستن که میتونید استفاده بکنید. البته باید بدونید میزان سلنیوم موجود در غذاها بستگی خیلی زیادی به خاک اون منطقه داره. به همین دلیل در برخی از کشورها مردم بیشتر در معرض کمبود سلنیوم قرار دارن. اما یه نکته خیلی مهم، مصرف بیش از حد سلنیوم هم خطرناک است و توصیه نمیشه. مسمومیت با سلنیوم که بهش سلنوزیس میگن، علائمی مثل تهوع، بوی سیر در تنفس، ریزش مو، شکنندگی ناخن‌ها و در موارد بسیار شدیدتر مشکلات عصبی رو ایجاد میکنه. پس هر چیزی در حد تعادلش خوبه. و در نهایت یک نکته خیلی جذاب رو میخوام تاکید بکنم که سلنیوم به طور مستقیم در کند کردن روند پیری سلولی نقش داره. یعنی هم به طول عمر کمک میکنه و هم کیفیت زندگی رو افزایش میده. مطالعات اخیر حتی نشون دادن سطح کافی سلنیوم در بدن شما میتونه خطر ابتلا به بیماری‌های نوروژنراتیو مثل آلزایمر رو هم کاهش بده. پس اگر دنبال یک راز برای سلامت قلب، محافظت از بدن در برابر سرطان‌ها، داشتن پوست و موی سالم و حتی جوان موندن هستید، سلنیوم همون چیزی هستش که باید بهش توجه خاصی داشته باشید. و مثل همیشه اگر این موضوع براتون مفید بود یا سوالی درباره سلنیوم و نقش اون در بدن دارید، همین پایین برامون کامنت بذارید. مطمئن باشید هم جواب میدم و هم در ویدیوهای بعدی به سوالاتتون هم میپردازم. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید تا سطح آگاهی جامعه در این زمینه افزایش پیدا بکنه. ممنونم از نگاهتون. مراقب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.